بازار خرسی و بازار گاوی. شاید این اصطلاحات خیلی به گوشت خورده باشه اما ندونی دقیقا معنیش چیه. اگه دوست داری در این مورد اطلاعات بیشتری داشته باشی تا انتهای ویدیو همراه من باش. درود دوستان گلم، یاشار هستم. به چنل آرتیم یاش تریدر دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر منو می‌بینید حال دلتون عالی باشه و اگر احیانا دل مشغولی نگرانی تو دلتون هست، از خدای مهربون میخوام که هر چه سریعتر این دل مشغولی‌ها رو از دلتون بیرون کنه، چرا که شما شایسته آرامش تو دل و قلب مهربونتون هستید، چون جان به روحتون بهش نیاز داره. خب دوستان، تو کامنت ها خیلی اشاره شد که کلمه بولران به چه معنی هستش که خیلی از موقع ها وقتی به فارسی گفته میشه اشتباهاً بلوران شنیده میشه و کلمه بلو یا همون آبی رنگ شاید مد نظر قرار بگیره که وقتی فارسی مخصوصا تند گفته میشه بلوران به گوش میخوره. در واقع این کلمه از تو کلمه انگلیسی بول و ران ساخته شده. اوکی، بول به معنی گاوه، گاو نر. اوکی، اما چرا بهش میگن بازار گاوی یا بازار خرسی؟ تو این ویدیو یه توضیح کوچولویی در این مورد میدیم و پارامترهایی که خیلی مهمه برای تشخیص بولران هم مورد بررسی قرار میدیم. هرچند به این معنی نیست که تو این ویدیو ما بیایم پارامترها هم یاد بگیریم، فقط این پارامترها اشاره میشه، اما این نوید رو بهتون میدم تک تک پارامترهایی که داخل این ویدیو من به شما توضیح خواهم داد که مؤثر هستند برای تشخیص بازار گاوی یا همون بولران در ویدیوهای آینده به صورت تخصصی و حرفه‌ای بهش پرداخت خواهد شد. اما چرا اصلا میگم بازار گاوی و خرسی؟ چرا از گاو و خرس استفاده شده؟ ببینید بازار گاوی، ببینید گاو موقع شاخ زدن چه کاری میکنه؟ وقتی شاخ میزنه یک جسم یا یک شخص رو به طرف بالا پرتاب میکنه و چون بازار سعودی حرکت به طرف بالا هست بهش میگن بازار گاوی. اما خرس چی؟ وقتی خرس میخواد به یه چیزی حمله بکنه با چنگ زدن به طرف پایین در واقع این کار رو انجام میده و چون بازار نزولی حرکت به طرف پایین هست به خاطر بهش میگن بازار در واقع خرسی. این وجه تسمیهش هستش که چرا ما بهش میگیم بازار گاوی و بازار خرسی. پس نهایتاً بازار سعودی رو میگیم بازار گاوی یا هم بولران و بازار در واقع نزولی رو بهش میگیم بازار خرسی. توی بازارهای مالی بولران به یک رشد پایدار و مداوم بازار میگن و خب فاکتورهای اقتصادی، روانی و تکنیکال میتونه تاثیر داشته باشه تو این مسیر. بنابراین ما برای تشخیص بولران نیاز داریم به تحلیل تکنیکال و تحلیل فاندامنتال. حالا بریم پایین چند تا فاکتور تکنیکالی و فاندامنتالی رو با هم دیگه بررسی بکنیم و اشاره بکنیم بهش و قول میدم که تو ویدیوهای آینده تک تک این فاکتورها رو به صورت تخصصی یاد بگیریم که چطوری از این فاکتورها استفاده بکنیم. پس لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره که بتونیم در آینده اینا رو با هم دیگه به صورت تخصصی یاد بگیریم. اولین فاکتوری که توی شناسایی بولران خیلی موثره تحلیل فاندامنتال هست. شاید خیلیاتون فکر بکنید که تحلیل فاندامنتال یعنی بررسی خبرها و اینجور داستان هاست که فقط یه بخش کوچیکی از بحث فاندامنتال هستش، ولی بحث فاندامنتال در واقع در اصل بررسی شاخصهای اقتصادی و بنیادی هست و بنابراین بولران زمانی اتفاق میفته که ما بهبود رو در شاخصهای اقتصادی داشته باشیم تو اقتصاد کلان. چند تا از این شاخص‌ها رو اگه بخوام نام ببرم مثل افزایش سود مثلا شرکت ها، نرخ سوددهی در واقع شرکت ها که هرچی بیشتر باشه خب نشان از مثبت بودن بازار هست. نرخ بهره مثلا، خب یک وقتی سیاست مالی حمایتی مثل کاهش نرخ بهره اتفاق بیفته خب میتونه نشان از بازار در واقع بولران باشه، بازار گاوی باشه. نرخ اشتغال، هرچی این نرخ اشتغال بیشتر باشه نشان از در واقع مثبت بودن بازاره. نرخ رشد اقتصادی کشور اونم میتونه بسیار بسیار
موثر باشه. فاکتور دوم مهم تحلیل تکنیکال هست دوست. ببینید دوستان، بحث تحلیل تکنیکال یک بحث بسیار گسترده هستش. باید اینو به خدمتتون عرض بکنم که تحلیل تکنیکال روش‌های بسیار متفاوتی هست. یه سریاشون بسیار کلاسیکن که از همون مووینگ اوریج و حجم و نمیدونم اندیکاتور و RSI و مکتی و اینا استفاده میکنن که کاملا میتونم بهتون میگم منسوخه و هیچ استفاده ازش نمیتونید ببرید. من یه ویدیو ساختم پشت پرده اندیکاتورها، حتما اون ویدیو رو ببینید، دیدگاهتون در مورد اندیکاتورها عوض میشه. شاید شما جزء افرادی باشید تازه تحلیل تکنیکال رو شروع کردید و احتمالاً توی دنیای تحلیل تکنیکال و آموزش تحلیل تکنیکال اولین چیزی که به شما یاد میدن همین مزخرفاتی است که الان به شما گفتم. رو درواسی هم ندارم، کاملا هم دارم با صداقت به شما صحبت میکنم. اندیکاتور و مووینگ اوریج و اینا در واقع آن چیزی است که پول هوشمند دوست داره ما اینا رو ببینیم و اعتقاد من اصولا اینجوریه، هر چیزی رو که بشه همه بتونن ببینن خیلی کارایی نخواهد داشت. نمیخوام بهتون بگم که اصلا صفر هیچ کارایی نداره، چرا؟ کارایی داره، اما ما ازش برعکس استفاده میکنیم توی تحلیل تکنیکال پرایس اکشن RTM. خب روش تحلیل پرایس اکشن هست که پرایس اکشن کلاسیک داریم مجددا که باز پرایس اکشن کلاسیک مبتنی بر الگوها هست. یه سری اشکال داخل چارت میبینن، حالا چنلی هست، حالا کانال ها هست، خط روند ها هست، انواع الگوها هست مثل مثلث و وج و پرچم و الی آخر که اینها هم تقریبا با احتمالات عجینن و بسیار بسیار منسوخن، خیلی نمیشه از اونها کمک گرفت و نهایتا ما باید دنبال تحلیل تکنیکالی باشیم که قانون محور باشه، الگوریتم چارت رو به ما بگه، نه اینکه یه سری اشکالی باشه که همه میتونن ببینن. این کاملا مشخصه. من کلا اعتقادم اینه هر چیزی رو که بشه همه راحت بتونن ببیننش خیلی نمیشه روش حساب کرد، چون اگر قرار باشه اینجوری باشه همه تشخیص میدن بازار رو و بازار همیشه رو به طرف حرکت به طرف بالاست. پس اون وقت کی ضرر کنه که یه عده سود بکنن؟ این نکته رو یادتون نره. پرایس اکشن پیشرفته RTM مبتنی بر قانون هستش و الگوریتم چارت رو ما مورد بررسی قرار میدیم. اگه دوست دارید RTM پرایس اکشن پیشرفته RTM رو یاد بگیرید، پلیلیست پرایس اکشن پیشرفته RTM رو من لیستش رو این پایین قرار میدم، به صورت کاملا رایگان میتونید استفاده بکنید و بتونید خودتون رو رشد بدید. هر گونه سوالی هم داشته باشید میتونید تو کامنت ها از من بپرسید، من به شما جواب میدم. یه گروهی هم داریم که اونجا دوستان با هم دیگه بحث و گفتگو میکنن زیر نظر خودم و ادمین ها و مشکلات بچه‌ها رو حل میکنیم. اگه دوست دارید تو این گروه هم شرکت بکنید، RTM یاش تریدر 1 PM بدید، من شما رو داخل این گروه در واقع عضو میکنم که بتونید استفاده بکنید از این موقعیت. اما خود بولران از 3 تا فاز تشکیل شده. یه فاز اکومولیشن هستش یا فاز انباشت هست. این فازی است که فاکتورهای اقتصادی و شاخصهای اقتصادی منفی است و تو این فاز فقط پولهای هوشمند و بانک‌ها کم کم شروع دارن میکنن به خرید و تشخیص این فاز بسیار بسیار سخته، اما امکان پذیر هستش با شاخصهای روانشناسی که در آینده در این مورد بسیار مفصل صحبت خواهیم کرد. اگه میخواین ویدیوهای ارزشمندی که در آینده قراره به زودی بارگذاری بشه از دست ندید، سابسکرایب بکن که برای اولین بار قراره تو رسانه فارسی در مورد شاخصهای اقتصادی بحث بشه و بتونیم چطوری روانشناسی بازار رو تشخیص بدیم، چون کل بازار بر اساس روانشناسی بازار حرکت خواهد کرد. فاز دوم فاز مارک آپ هستش. تو فاز مارک آپ قیمت ها حرکت کردن، شاخص ها مثبت شدند و تشخیص این خیلی سخت نیست، چون مشخصه دیگه شاخص ها هم مثبت شدن و اکثر سرمایه گذاران دیگه داخل وارد بازار شدن و قیمت بازار داره به طرف بالا حرکت میکنه. و فاز آخر فاز اکسس هستش. فاز اکسس یعنی اینکه قیمت دیگه خیلی اومده بالا، یعنی دیگه آخرای انرژی قیمت، بازار پر از هیجان، مردم ترس از دست دادن فرصت ها هست. یادتونه بهتون گفتم موقعی که همه میخوان بخرن شما باید بفروشی. اینجا فازی است که شما دیگه باید بفروشی، نه اینکه بیت کوین $15,000 اومد رو 75 شروع بکنی به خریدن.
و تو این فاز معمولا خرده خریدارها، خرده تریدرها، اینجا اونایی که تازه با دنیای ارز دیجیتال آشنا هستن به دام قیمت میافتن و تو این فاز میان خریداری انجام میدن و تو سقف قیمتی میخرن و بعداً در واقع دچار ضررهای خیلی سنگین میشن. بنابراین دوستان توی دنیای ارز دیجیتال شناسایی این فازها خیلی مهمه. ما نهایتاً واسه اگه نتونیم فاز اول رو تشخیص بدیم تو فاز مارکاپ خریداری بکنیم، نه اینکه بیایم تو فاز اکسس خریداری بکنیم که بازار که دیگه از نظر تحلیل تکنیکالی هم دیگه مشخصا داره به یه محدودهای عرضه سنگین نزدیک میشه. بنابراین هم از تحلیل تکنیکال، هم از شاخصهای روانشناسی بازار، فاندینگ ریت ها، والتیلیتی ها و چیزهای مختلف و همچنین خود شاخصهای اقتصاد کلان میشه این محدوده رو در واقع شناسایی کرد که تو ویدیوهای آینده مفصلا در این مورد بحث و گفتگو خواهیم کرد و با هم دیگه یاد خواهیم گرفت. بنابراین فاز سوم که فاز اکسس هست، فازی است که فاز پایان بولران هستش و دو تا شاخص حجم و ولاتیلیتی برای تشخیص این فاز بسیار مهمه. حجم ها کاهش پیدا میکنن و ولاتیلیتی بازار ناگهان افزایش پیدا میکنه. شاید بازم با خودتون بپرسید ببینیم ولاتیلیتی چیست. صبور باشید، تو ویدیوهای آینده مفصلا با این ولاتیلیتی ما کار داریم. شاخصی بسیار مهم توی شناسایی چرخش های ماژور بازار که بسیار میتونه به شما کمک بکنه. حتی اونایی که ترید هم میکنند میتونه توی مخصوصا تریدرهای بلند مدت، اونایی که دیلی ترید میکنن، این میتونه خیلی کمک بکنه. مخصوصا آپشن تریدرها، اونایی که توی بازار آپشن فعالیت میکنن که خب مثل فیوچرز نیست که شما خیلی زود خارج بشید و معمولا یک قرارداد و یک معامله بلند مدت هستش. شاید خیلیاتون بپرسین آپشن چیست؟ من داخل یک ویدیویی انواع معاملات دنیای کریپتوکارنسی رو توضیح دادم. لینکش رو این بالا میذارم، در قسمت توضیحات هم قرار میدم. اونجا من بازار آپشن رو به صورت کامل توضیح دادم. اگه دوست داری بدونی آپشن چیست و چه تفاوت‌هایی با فیوچرز و اسپات داره، اونجا میتونی با انواع روش‌های معامله‌ای که توی دنیای کریپتوکارنسی هست آشنا بشی و یاد بگیری. نهایتاً تشخیص بولران اینجوری نیست که شما فقط تحلیل تکنیکال بلد باشی بتونی تشخیص بدی، هرچند که چون روش پرایس اکشن پیشرفته RTM الگوریتم چارت رو میتونی ببینی، خیلی تو این روش کمتر نیاز داری به تحلیل های بنیادی و روانشناسی بازار، چون یک روشی است که قانون محوره و بسیار نیاز کمتری به این فاکتورها داری. اما برای تشخیص دقیق بولران شما هم به تحلیل تکنیکال، هم به تحلیل بنیادی، بررسی شاخص های اقتصادی، بررسی شاخص های روانشناسی بازار خواهید شد. یعنی ترکیبی از این تحلیل ها میتونه به شما محدوده دقیق بولران رو به شما نشون بده. امیدوارم که این ویدیو مفید بوده باشه براتون. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. هر کدوم از این شاخصایی که تو این ویدیو اعلام شد قراره که در آینده تو ویدیوهای مفصلی تک تک اینا رو مورد بررسی قرار بدیم. از کجا ببینیمشون، چطوری اینا رو تحلیل بکنیم و چطوری ازشون دیدگاه و ایده بگیریم که بتونیم چرخش‌های ماژور بازار و بازار خرسی و گاوی رو بتونیم به کمک این شاخص‌ها در واقع بتونیم تشخیص بدیم. تا ویدیو بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. روز خوش، روزگارتون طلایی.